दारुल उलूम सोफिया नूरबख्शिया स्त्रोन पे खपलों में और हम मसलक सूफिया नूरबख्शिया खास कर नई हरना सिलसिला तसव्वुफ पीरान तरीक़त सिलसिलो सिलसिला ज़हब में मुसलमानान सोफिया नूरबख्शी का مواظب باشی. ابوالحسن خرقانی، بایزید بسطامی، شمس تبریزی، محی الدین عربی، صوفی ها و درویش ها اینا به درد کار ما نمیخورن به حضرت عباس. آقا علم داره، توسل هم داره، اما تقوا نداره. میشه تقوا نداشته باشی؟ آیات تقوا چند تاست تو قرآن؟ تو هیئت گریه میکنه، سینه میزنه، تقوا نداره. این لنگه. تقوا چیه؟ تقوا رعایت کردن حدود خداست. تقوا اینه که مواظبت کنی به حرام نیفتی، مواظبت کنی به انحراف نیفتی. این تقوا خیلی اهمیت داره. تفقه، دین شناسی، توسل، بری در خانه اهل بیت برای اینکه دستگیری بکنن از شما و من. تقوا یعنی برنامه رو نگاه کن. بچه مدرسه‌ای داری تو خونه؟ نگاه میکنه روی برنامه. امروز صبح من حساب هندسه، فردا یه درس دیگه، پس فردا یه درس دیگه. برنامه دارد دانش آموز و دانشجو. ما دانشجوی مکتب اهل بیتیم، باید رو برنامه مکتب اهل بیت نگاه کنیم ببینیم برنامه زندگیمون چیه. کتاب بخون، تحفة الاخیار رو بخون، ملا محمد طاهر قمی استاد علامه مجلسی، برو نگاه کن ببین از ائمه درباره صوفیه چه گفته. ما دستور داریم، طبق دستور وهابیت مردود است. اونهایی که بقی رو خراب کردن مردودن، اونهایی که سامرا رو خراب کردن مردودن، تصوف هم مردوده. قرآن میفرماید چی؟ لا شرقیه ولا سوره نور. افراط باطله، تفریط باطله، جاده مستقیم فقط جاده محمد و آل محمده. جاده مستقیم، جاده محمد و آل محمد.